همه خانواده ها و پدران بزرگوار و همه مردم بدانند، به صاحب این قرآن قسم، اگر پسری عاشق دخترت بود، اگر دخترت عاشق پسری بود، آن پسر با حیا و حرمت آمد خواستگاری دخترت، یک بار، دو بار، سه بار مخالفت کردی، لج و لجبازی کردی، اگر آن دختر خودکشی کرد، آن پسر خودکشی کرد، دست دختر را گرفت و فرار کرد، مقصر تویی، قاتل تویی، خائن تویی. ازدواج دو نفر که عاشق همدیگر بودند را به هم ریختی. وقتی پسر با دین و با اخلاق است، چرا نمیذاری ازدواج کنه؟ پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرماید دختر و پسری که عاشق همدیگر هستند، یک دیگر را دوست دارند، تنها راه حلش ازدواج است. چرا نمیذاری ازدواج کنه؟ پسری که عاشق دخترت است، تازه عاشق شده، تمام شد، دختر تازه عاشق شده، اگر با دین و با اخلاق بود به خواستگاریش آمد بهش بده. و به صاحب این قرآن قسم دوباره، اگر پسری دختری را سر کار بگذارد و دختری پسری را سر کار بگذارد که امروزها میبینیم، این باجش را در دنیا میدهد قبل از این که بمیرد، این باجش را میدهد. دل مردم شکسته